بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از موضوعاتی که در منی خانواده ها منجر میشه، یعنی نتیجهش جنگ و جدل است یا طلاق است، و که معمولا زنها خانه شوهر و خانه اصلی خو خیال نمونه، جیب شوهر خو پیسهش را هم پیسه خود خیال نمونه. شما تو اگر یک زن که عرصی مونه و زباد باید خانه شوهر خو از بعد بازم فکر خانه مادر پدریشی باشه. مثلا مثال کے طور پر میگم که یک زن اگر در خانه بابیخ کی مور کاری خانه بابیخ خورمونه پیالای شیر مشره بجلی شیر کی گو لایت اضافی است اور گل مونه یا اور ضایع نمونه یا بیرار خو سمجاومونه که پیسه بابا خرج نکو. لیکن امی زن که وقتی خانه شوهر خو مایا ای زباد باز میگنی که پیسه شوهر خو پیسه خود خیال نمونه یا ای خانه شوهر خو خانه خود خیال نمونه، اولادهای خو سمجاو نمونه، خیال نه که ما باید شوهر از ما باید خرج کنه برای از ما دیگه. هر چقدر که ما دیماند کردم، هر چقدر که ما خواستم شوهر ما داره نداره، شوی ما داره نداره، باید برای ما بیره، باید برای اولادهای ما باید بیره. یعنی درآمد شوهر خو یا مثلا مو اخراجات خانه خو توغ نمونه که یاردویش مابنشی بیلنس است یا نیست، یا مابنشی یک تکراو خونیه که درآمد شوهر ما اینکمش بسیار کمه، لیکن مو خاص از ما بسیار کسته دیماندای ما بسیار زیاده. لذا اگر زنها در این صورتحال نمونه یک خانه زندگی کنه و شوهر خورامی تر اذیت کده بوره، اونجی باز مشکلات ایجاد میشه و امکان داره که یکی از جامعه شناسان میگه یکی از فکتورهایی که دیورس یعنی طلاق امی مسائل اقتصادی است، یا کلا نمیگم که زن اصلا خانه شوهر خور خانه خیال نمونه، جیبی شوهر خور جیبی از خود خیال نمونه. مثلا گفتم که اگر میمان باید شوهر خور بور تو زار جایی میشه بور بریم بیرو، یا که است هر دو روز بعد یک کالا دیمان کنه یا هر دو روز بعد یک نو چیز دیمان کنه و شوهر بیچاره نداره و از بعد شوهر د تنگ مایا اعتماد از بین موره و یک گفتم طلاق میشه، باز دویم دیگه سرد مهری ما بین از ایجاد میشه و خانه خون جگر میشه، خانه جنگ و جدل میشه و مشکلات ایجاد میشه. امیدوارم که زنهایی که خانه شوهر خو مایا ای خانه را خانه خود خیال نه، جیب شوهر خو جیب خود خیال نه، پیسه خود خیال مونه، پیسه شوهر خو پیسه خود خیال مونه. البته اونجی گفتم که خانه شو بابی خو مادر پدر خو اونجی که زیاد توجه میده معنیش نه که توجه نده، امو کار که خانه مادر پدر خو میکرده، گمو فکر که خانه مادر پدر خو میکرده، خانه شوهر خو امو کار کنه، امو فکرار داشته باشه، از بعد میتونه که ای خانه خور خوب کنه و خانه شی گل گلزار شونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.